کارهای تراشخور کارهایی هستند که مد بازارن، همیشه بودن، الان هم هستن. مهمترین خصوصیاتشون اینه که سنگ روش سوار نمیشه، برای همین قیمتش خیلی خوب در میاد. از طرفی چون تراش میخوره، جلوه جلای کار سنگ خورده رو هم به بیننده میده. اگه دوست دارید بدونید که کار تراش خورد چجوری ساخته میشه، حتما این ویدیو رو تا انتها ببینید. سلام، من احمد رضا عارفی ام و این کانال من برای آموزش نرم افزار ماتریکسه. اگر به این حوزه علاقه دارید حتما کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش هم فشار بدید که ویدیوهای جدید که میذارم از دست ندید. با من همراه باشید. برای اینکه بدونیم اینجور کارا رو چجوری میسازن، باید نمونه های زیادی از کارهایی که تراش خوردن رو توی بازار ببینیم، حالا چه پشت ویترین، چه توی اینترنت، توی پینترست. نمونه‌ای که میخوام براتون امروز بسازم یه کار تراش خورده 6 پره که قطرش یه چیزی حدود مثلا 3 سانته و ما تنها کاری که باید بکنیم اینه که نصف یکی از پره ها رو بسازیم. برای شروع یه دایره با قطر 3 سانتی متر ترسیم میکنم. یه خط از وسطش تا بالا میکشم و این رو با دستور اری به 6 قسمت مساوی تقسیم میکنم. دایرمون رو روتیت میکنم تا وسط کارمون به دست بیاد. یه خط اول اینجا میندازم و با دستور روتیت از مرکز نسبت به میدل این خط اینقدر میچرخونمش. این چند تا خط رو دیگه بهش نیازی نداریم. میام یه دونه آرک از اینجا این مقدار میرم بالا و سعی میکنم که آرکم از دایره بیرون نزنه. حالا از این آرکی که زدم مجدد 6 تا اری میکنم. کافیه این آرکایی که زدیم رو جوین بکنیم. خطوط اضافه رو پاک میکنم و از مرکز 2 تا خط، یکی این سمت و یکی این سمت ترسیم میکنم. پره رو چند پره رو اکسپلود میکنم و بقیهش رو هاید میکنم. ما با همین یه دونه کار داریم، حتی همین یه دونه هم نه، نصف همین یه دونه کافی. ما نصف همین یه دونه رو طراحی بکنیم. یه دایره به قطر 5 میندازم اینجا و شروع میکنم نسبت به محور وای اینجا ترسیم کردن. من معمولا برای آوردن پروفیل مارکیز یا پروفیل اش از خود سنگ استفاده میکنم، مثل اینی که دارید میبینید. سنگ رو کوچیک میکنم تا جایی که دلم بخواد و ازش پروفیل میگیرم. از منوی F6 جم پروفایل رو کلیک بکنید و سنگ رو از بین ببرید. پروفایلی که به همون ماتریکس میده پروفایلیه که کنترل پوینت های زیادی داره، پس بهتره که اکسپلودش بکنم و هر جفتش رو بدون اینکه جوین باشن با تناسب 6 به 5 ریبیلد میکنم. حالا کنترل پوینت هاش یه مقدار معقول تر شدن. یه کوچولو نازکش میکنم که به اون ترکیبی که میخوام برسه و حالا اندازه کلیش رو هم کوچیک میکنم. این میارم اینجا، یه کوچولو هم میچرخونمش. توی این کار میخوام طراحی رو به صورت پایه روی زمین انجام بدم، بعد سرفیسی که لازم هست رو بسازم و اینا رو روش
پراجکت بکنم. ازش یه کپی میگیرم و میارم اینجا. خب برای اینکه بتونیم محاسبات دقیقی انجام بدیم و از اونجایی که من میخوام دور تا دور این مارکیزا رو گوارساهای خیلی کوچیک و ریزی به اندازه مثلا به قطر حدود 30 در بندازم، بهتره که از همین الان با فاصله نصف در حقیقت 30 در 15 در یه آفست ازش بگیرم. اگه 15 در ازش آفست بگیرم و گوارسای 30 دری بندازم میچسبه به مارکیزم. میخوام یه مقدار فاصله از مارکیز داشته باشه، پس نصف اون 30 در 15 در رو به علاوه 10 در دیگه میکنم و به فاصله 25 در یه آفست میندازم. من میخوام روی اینا گوارساهایی با قطر 30 در بندازم. از اینم یه آفست 25 دری میکنم. همچنان که دارم کارم رو میسازم دائم باید این موضوع رو چک بکنیم برای اینکه گوارساها مطمئناً با هم دیگه تداخل دارن. یعنی اگه مثلا من اینجا یه دونه گوارسه با قطر 30 در بندازم، اینجا هم همینطور، اون وقت این گوارسه ها با هم دیگه تداخل میکنن و ما باید این تداخل رو محاسبه بکنیم که یه وقت جلوتر دچار مشکل نشیم. ضمناً یه چیزی رو باید بدونیم، دور تا دور کارمون یه پایپ داره. پایپ هم به قطر حدود 40 دره. پس من از این هم یه آفست دو طرفه یا بوت ساید 20 دری میندازم برای اینکه بدونم که دارم چه کار میکنم. خب اینجا از این مارکیزی که آفست کردم، ببینید این گوشه هاش به هم نچسبیدن، در حقیقت جوین نیستن چون از پروفایل مارکیز استفاده کردیم. دلیلش اینه. پس اینا رو با هم دیگه جوین میکنم و بدون اینکه دوباره جوینشون کنم با هم دیگه ریبیلد میکنم به همون 6:5. حالا دوباره از این یا آفست 25 دری میگیرم تا بتونم اینجا هم گوارسه بندازم. این و این رو با تریم از بین میبرم و از این هم 25 در آفست میام پایین تا بتونم این رو تریم بکنم. ادامه این کرو رو با اکستند کرو انجام میدم. اکستند کرو بای آرک ویت سنتر. اینو میام تا برسه به خطم. حالا خطوط اضافه رو با تریم بر میدارم و جوینش میکنم. رنگ بندی میکنم برای اینکه شما راحت بتونید در حقیقت چشمتون تفکیک بکنه اینا رو. خب برای بالاتر برنامه‌ای که دارم اینه که یه دونه مارکیز کوچیک دیگه بندازم در کنار این دایره مرکزی. البته زیادم نمیخوام بره تو، یه کوچولو میچرخونمش. خود دایره هم قراره تراش بخوره. از مارکیزه بازم آفست میگیرم 25 در و حواسمون به گوارسه های دور تا دور مارکیزمون هم هست. ببینید این بالا الان تداخل داریم. خب این تداخل مطلوبیه چون گوارسه ها با هم که تداخل میکنن دیگه مشکلی ایجاد نمیشه، از لحاظ جوش میخوره. برای اینکه طرح وسط رو بندازم باید محدوده کارم رو مشخص کنم. پس از وسط یه میرر نسبت به اینا میگیرم و سعی میکنم که قطعه وسطیم رو با استفاده از همین آفست ها بسازم. از این یه آفست 25 دری این طرف میگیرم و از این هم همینطور. حالا از این دوتایی که به رنگ سبز کردم و میررشون کردم میخوام یه آرک بزنم، یعنی از این نقطه
اسنپ اینترسکشن روشن، لایه سبز رنگ، یه آرک میزنم اینجا و با اسنپ خاموش گردش میکنم. خب خطوط اضافه رو پاک میکنیم با تریم و جوینش میکنم. قطعه وسط هم از همه جای مقدار فاصله داره، یه مقدار اینو میبرم بالاتر و یه کوچولو با اسکیل واندی میگیرم میکشمش. دلیل این کشیدن اینه که من میخوام این باشه اون کروی که گوارساهامون میخوام روش بندازم دیگه. یه کوچولو دیگه میکشمش و برای ساخت قطعه از این به سمت داخل این بار آفست میگیرم به همون اندازه 25 در. اگه مثل چیزی که دیدید اضافه زد، اضافاتش رو تریم کنید. خب خطوط اضافه ای که میرر کرده بودم و صحنه رو شلوغ کرده بود پاک میکنم که بتونید راحت تر ببینید. چیزی که الان داریم اینه. آفست ها رو سفید میکنم، خود قطعاتم زرد و سبز رنگ باشه. اینجا یه مقدار فضای خالی داریم، از همین فضای خالی استفاده میکنم برای اینکه دوباره بتونم اینجا هم گوارسه بندازم. این خط رو جوین میکنم، ریبیلد میکنم و مجدد از این آفست میگیرم، از این هم همینطور. اضافات تریم میشه، از اینجا هم از این طرف تریم میکنم. تمام خطوط اضافتون رو پاک بکنید. چیزی که اینجا میبینید بعد از اینکه تکثیر شد، از این طرف یه دونه عین خودش به خودش میچسبه دیگه. خب اسکچ کارمون تقریبا تمام شده. کافیه که صفحه رو بسازم و اینا رو بیارم بالا. اگه دقت بکنید اینجا به خاطر اینکه پراجکت تو سی پلنم روشن نبود یا پراجکتم روشن نبود، بعضی از خطوطم بالا و پایین شده، بعضی از شیب داره. بیایید برای اینکه همه اینا بیفتن روی سطح صاف، بیایید و همه رو سلکت کنید و از منوی ترانسفورم پراجکت تو سی پلن رو بزنید و اینو یس بکنید. چون فاصله داشتن مجدد همه اسکچ ها رو با هم دیگه جوین میکنم که خط اکسپلودی باقی نمونه. بریم سراغ ساخت اون سطح دامله. ارتفاعی که میخوام از کف زمین داشته باشه یه چیزی حدود 4 میلیمتر. از منوی کرو رو انتخاب میکنم، ورتیکال رو میزنم، از نقطه 0 4 میلیمتر میام بالا. خب حالا کاری که باید بکنیم اینه که آرک بزنیم از این نقطه به نقطه ارتفاع 4 در مرکز و یه دونه آرک هم از وسط بزنیم برای اینکه بتونیم اینا رو با همدیگه با نتورکی پوسته یا سرفیسی روش بندازیم. برای همچین کاری بهتره که توی نمای ساید، چون عمود هستیم به تصویر، حتما آرکمون رو عمودی بزنیم، بعد روتیتش میکنیم میاریمش سر جاش. این رو اکسپلود میکنم، این خط رو از مرکز با کپی یس روتیت میکنم و با گرفتن شیفت میندازمش این وسط. برای اینکه توی نمای سایت بدونم که انتهاش کجاست، یه خط راهنمای کوچولو اینجا میزنم. حالا میخوام یه آرک بزنم. با روشن کردن پراجکت این آرک رو تا انتها میبرم، از اینجا به اینجا. مقدار داملگیش رو خودتون میتونید تعیین بکنید. من ترجیح میدم که این یه مقدار به سمت بیرون دامله تر باشه. خب این آرکی که زدم رو مجدد با روتیت از مرکز بدون اینکه کپی روشن باشه برمیگردونم سر جاش. از این آرکی که زدم یه میرر میگیرم و آرکامون اینجا آماده است. حالا برای اینکه نتورک بتونم بکنم
باید یه آرکم از وسط بزنم، یه آرک دیگه مجدد از کواد این آرک به مرکز اون 4 تاییه. اینجا باید دقت بکنید، ببینید اینجا باید دقت بکنید، بذارید من رنگ خط رو عوض بکنم. اینجا باید دقت بکنید که این خط یا آرکی که دارید میزنید از اون قرمزه بالاتر یا پایینتر نره. باید سعی بکنید دقیقاً مطابق باشه، به خاطر اینکه وقتی اینو اری بکنید اگر اینجا بالاتر یا پایینتر باشه در مرکز تصویر یه شیب ناخواسته ای ایجاد میشه. پس دقت بکنید که اگرم خواستید تغییری بدید جوری تغییر بدید یا داملگی رو جوری مدیریت بکنید که اون از اون قسمت بالاتر نره. ببینید الان این اپسیلون یه مقدار خیلی کمی بالاست، من یک کوچولو میکشمش پایین و یک کوچولو میکشمش بیرون. الان 3 تا آرک داریم، 3 تا آرک داریم که یه دونه آرک هم اینجا اینا رو به هم دیگه وصل کرده. این چند تا خط رو سلکت میکنم و با دستور نتورک بهش یه پوسته میدم. اگر ریکورد هیستوریتون روشن باشه میتونید بعد از ساختن پوسته با این کنترل پوینت بازی بکنید، همین کاری که من الان دارم میکنم، برای اینکه بتونیم داملگیه رو مدیریت بکنیم. مثلا من اینو بکشم اینجا داملگیش بیشتر میشه. اون وقت دیگه هر جوری که دوست دارید این داملگیه رو میتونید به کارتون بدید. خب پوستمون رو ساختیم. اتفاقی که افتاده اینه که اگر من این پوسته رو اری بکنم حول مرکز و به تعداد 6 تا یه همچین چیزی داریم. صحبتی که داشتم باهاتون میکردم این بود که اگر آرک وسط خیلی بالاتر از اون 2 تا آرک قرمزا قرار بگیره ممکنه این وسط یه مقدار شیب پیدا بکنه، اتفاقی که الان اینجا نیفتاده. خب در ادامه میخوام اینا رو بندازم روی سرفیسم. اگر که اینجا از دستور پراجکت استفاده بکنید ممکنه که به خاطر فاصله متفاوت اسکچ‌ها نسبت به سطح جواب متفاوتی بگیرید. مثلا اینجا که مارکیزه نزدیکتره به سطح خیلی بچسبه بهش و اینجا که دورتره یه دفرمگی ایجاد بشه. من معمولا برای اینکه این اتفاق نیفته یه شیب خیلی اندکی به اسکچام میدم. بذارید اینا رو گروپ بکنم و با روتیت یه مقداری بهشون شیب بدم. اون وقت از این اسکچایی که درست کردیم توی نمای پرسپکتیو با پول بک اینا رو میندازیم روی پوسته. اینجوری تغییر نمیگم نمیکنه، ولی تغییرات بسیار بسیار کمتر میشه. یعنی در حقیقت جلوی دفرمگی رو میگیریم با این کار. خب حالا اسکچامو به حالت اول برمیگردونم و چون دیگه بهشون نیازی ندارم هایدشون میکنم. خب اتفاقی که الان دیدید اینجا افتاد به خاطر اینکه من اینو روتیت کردم و ریکورد هیستوریم روشنه یه تغییراتی ایجاد شد. ریکورد هیستوری رو خاموش میکنیم بعد روتیت میکنیم چون دیگه نیازی هم به هیستوریه نداریم. حالا اینا رو هاید میکنم که جلوی دستمون نباشه و بتونیم راحت کار رو ببینیم. اسکچایی که دارید میبینید افتاد رو پوسته. تقریبا همه چی آماده است. بریم سراغ دادن گوارسه ها و کار تراش. اول میام گوارسه ها رو اینجا ترسیم میکنم و بعدش میریم سراغ تراش مارکیزا. برای اینکه گوارسه بندازیم روی خطوطی که ساختیم و قراره روش گوارسه بیاد با دستور آبجکت آن کرو میام
آبجکت میندازم و به عنوان آبجکت اون کره ها رو انتخاب میکنم. ولی قبل از اون یادتون باشه به خاطر اینکه این آفست ها پول بک شدن روی سرفیس، بهتره که همه کروایی که قرار روش گوارس بیاد حتما ریبیلد بشه. عدد 6 به 5 عدد خوبیه. یادتون باشه که چیزی نباید جوین باشه، باید اینا رو جدا جدا ریبیلد بکنید، برای اینکه ریبیلد کردن خطوطی که به هم دیگه جوین هستن باعث میشه که گوشه هاشون گرد بشه. اینایی که فضاش یا طول مسیرش کوتاه‌تره با عدد کمتری ریبیلد میکنم، مثلا 4 به 5. بریم سراغ گوارس بندی. اول کرو رو انتخاب میکنیم، بعدش هم با آبجکت آن کرو از توی منوی گوارسه ها اندازه رو میبرم روی 40 در و فاصله شون رو هم 0 میکنم. خب سر و ته گوارسه رو کامل بیارید ابتدا و انتهای خطتون، بعدش هم یه مقداری با زیافست اینا رو میبرم پایین تر از سرفیس. بردیم نبردیم خیلی الان مهم نیست، به خاطر اینکه نهایتا گوارسه ها 20 در دارن از سرفیس بیرون میزنن. خب برای اینکه هر بار مجبور نشم این کارا رو بکنم، اول ستینگی رو که انتخاب کردم اد میکنم و یه اسمی بهش میدم، مثلا میدم U2 به 1. بعدش هم سیوش میکنیم این ستینگ رو و اپلای میکنم. اوکی که شد، من رنگ اینا رو عوض بکنم، رنگ اکتیو لیرم رو هم به بنفش تغییر میدم. حالا خط بعدی رو انتخاب میکنم و این پروسه رو تا انتها با فراخوندنش از توی استایل میارم، اپلای میکنم و دوباره همون اتفاق اینجا میفته. ببینید خط رو انتخاب میکنم، میبرم توی این ستینگ، پنجره رو میبندم. اینجا میتونیم به جای آبجکت براوزر اسفیر رو انتخاب بکنیم که دیگه این منو هم نیاد. بعدش هم از توی استایل، خب چون توی براوزر سیوش کرده بودم رفته توی براوزر ستینگش، از توی منوی استایل اونی که انتخاب کردیم و ساختیم رو اپلای میکنم و تمام. خب من گوارسه ها رو انداختم، بعد دیدم که یه مقدار مارکیزا و این فرمی که این تو گذاشتم نزدیک به گوارسه ها، برای همین از اون خطوط طرح مارکیزمون آفست گرفتم به اندازه 20 در اومدم تو. اگر اینم بخوام گوارسه بدم یه مقدار نسبت به این یکی ها خیلی نزدیکه، پس بهتره که از اینم آفست آن سرفیس بگیرم به سمت داخل به همون اندازه 20 در و اینو دیگه گذاشتم جلوی چش خودتون انجام بدم که بدونید چی کار کردم. خب خطوط اضافه رو پاک میکنم، این دوتا خط سبزم هم پاک میکنم، اینو اکسپلود میکنم و جدا جدا ریبیلدش میکنم به همون اندازه 40 در و حالا روی این خط آبجکت آن کرو رو دوباره مجدد پیاده میکنم. از توی استایل همون استایلی که انتخاب کرده بودیم و سیو کرده بودیم رو میزنم. ببینید اینجوری خیلی سریع تر کارتون پیش میره. اگر که استایل جمان کرو یا گوارسه ها رو انتخاب بکنید و سیوش بکنید خیلی سریع تر کارتون پیش میره. خب این از این. حالا باید بریم سراغ خود مارکیزا. مارکیزا باید سطحش بسته بشه و تراش بخوره. در کل دو روش برای انجام کار تراش شما پیش رو دارید. یکی این که بیاید آبجکت ها رو به صورت سالید بسازید و سطح روش رو بپوشونید و تراشیدن رو بسپرید به عهده کسی که کارش اینه و تولید کننده است. به خاطر اینکه
وقتی کاری تولید میشه و سطحش بسته است، کسی که توی کارگاهش میخواد کار رو تولید بکنه با قلم روی سطحی رو که شما بستید میتراشه. این تراش به خاطر اینکه اون ابزار تراش که بهش میگن انگلا، اون ابزار تراش خیلی شارپ و تیز و صیقلیه، وقتی که تراش میده کارو، جایی که میذاره یا اثری که میذاره اثر بسیار براقیه. برای همین کار شما خیلی خیلی پرزرق و برق و پرتلالو میشه. کار دیگه ای که ما میتونیم بکنیم و من الان میخوام اینجا انجام بدم اینه که اون کار رو برای کارگاهدار راحت‌تر بکنیم و بیایم خودمون توی نرم افزار این کار رو همونجوری کنیک، یعنی هفتی بتراشیم و اینو بذاریم برای کارگاهدار که روی اون رو تمیز بکنه. اینجا میخوام از روش دوم استفاده بکنم، یعنی بیام اون کار تراش رو روی کار انجام بدم. خب ببینید چی کار میکنم. اولین کاری که میکنم اینه که پوسته رو از مارکیزا جدا میکنم. برای همین باید کروای شما جوین باشه. بعد میام از روی این سرفیس این کروا رو اسپلیت میکنم. برای اینکه اینو از دست ندم حتما یه دونه از ورژناشو این پایین سیو نگه دارید که دم دستتون باشه. بعدش با این کروا اون صفحه رو اسپلیت کنید و از این سطوحتون به سمت پایین آفست بگیرید. آفستی که سالیده و ضخامتش یه چیزی حدود 50 داره، یه همچین چیزی. حالا ما حجمامون رو داریم دیگه، کافیه که روی اینا رو تراش بدیم. من خطوط اضافه رو پاک بکنم با اجازهتون که اینجا خیلی شلوغ بلوغ نشه. خطوط گوارسه رو هم با هم جوین میکنم، گروپ و هاید میکنم. حالا میخوام روی اینا رو تراش بدیم. برای اینکه این کارو بکنیم کافیه که یه دونه خطتون پایین داشته باشیم. پس میام از میدل همه خطوطمون یه خط میندازم به این صورت که دارید میبینید. بعد سطح رو از بین میبرم با اکسترکت سرفیس. خب حالا کافیه که ما یه خط عمود نسبت به این وسطی ها داشته باشیم. برای اینکه یه خط عمود داشته باشیم، چون میخوام آرک بزنم، خطه باید حتما عمود باشه. یه کرو دیگه این زیر ترسیم میکنم و از میدل این تا میدل این یکی یه خط عمود میندازم. حالا به راحتی با آرک استارت اند پوینت میام از این دو سر یه آرک میزنم به میدل این خطه. خب در نهایت کافیه که ما خطوط بالامونو با لافت به خطوط پایینمون متصل کنیم. خطوط بالای اشکام مارکیزامون رو دوباره اکسترکت میکنم و با دستور لافت خط پایین رو به خط بالا متصل میکنم. حالا همه رو با هم دیگه جوین میکنم و اگه تغییر رنگ داد یعنی کارمون درسته. ببینید اینجا رو، یه همچین شیبی رو ما برای کار تراش لازم داریم. خب من دوباره همه اینا رو لافت میکنم و برمیگردم. خب من همه اینا رو لافت دادم برای اینکه بدونید کار تراش
روی اینا چجوری پیاده میشه. در مورد این ممکنه براتون سوال پیش بیاد. قبل از اینکه کامنت کنید سوالتون رو، میخوام سوالتون رو جواب بدم. در مورد این باید این آرکی که اینجا هست رو نصف کنیم، یعنی از وسط با اسپلیت پوینت نصف کنیم و این خط که الان سلکت شده رو که با هم جوین کردیم به خط وسط لافت بدیم، به همین سادگی. خب کار تقریبا تمومه. باید این پایین رو همونجوری که گفتم بهتون یه پایپ سرگرد با دایمتر مثلا 50 در بدیم و از بابت اتصالات خیالمون راحت باشه. یه چیزی هم که اینجا میخواستم برای این وسط پیاده بکنیم، یه دایره تراش خورده است. برای دایره تراش خورده ببینید چی کار میکنم. من اول سرفیسمو بیارم برای اینکه بدونم دایرمو چقدر باید ببرم بالا. میخوام این یه هوا بالاتر از گوارسه ها قرار بگیره. همین دایره رو اکسترود میکنم به سمت پایین به اندازه مثلا 60 در، حالا یکم بیشتر 70 در، برای اینکه بتونیم تراش خوبی بهش بدیم. اصلا بیشترش کنیم، مثلا 90 در، برای اینکه بتونیم تراش خوبی بهش بدیم. میام یه هفتی وسط این از میدلش به اینجا میندازم، ازش میرر میگیرم، جوینش میکنم و برای اینکه لب به لب نباشه یه اپسیلون میارمش بالاتر. حالا همین رو اکسترود کنیم و ازش با آلت و گامبال یه کپی روتیت 90 درجه‌ای هم میگیرم. حالا کافیه با این سرفیس و دایره استوانه‌ای که ساختیم کرییت سالید رو بزنیم، یه بار این طرفی و یه بار دوباره کرییت سالید رو میزنم و این طرفی تراشه اتفاق میفته این شکلی. این تراش 4 پر رو اینجوری میسازم. میبینید یه مقدار پایین هنوز، یعنی ممکنه از لحاظ اتصال به مشکل بر بخوریم. اصلا اینجا متصلم نشده. توی نمای روبرو، نمای تاپ یا لوکینگ داون با اسکیل 2 بعدی از زمین نسبت به این نقطه یه ذره اینو میکشم برای اینکه زیادم ترکیبمون به هم نخوره. یه ذرم این دایره ها رو بزرگتر میکنم یا استوانه ها رو بزرگتر میکنم که کاملا با هم جوش بخورن. اگه فکر میکنید که این مقدار جوش کمه، باید بهتون بگم که چون این اری میشه دور تا دور کار، عملا جوش میخوره. خب قبل از اینکه اری بکنم باید اتصالات رو برقرار بکنیم. من فکر میکنم که البته اینجا برخورد کمی داریم، بهتره یه مقدار تقویت بشه. ما اینا رو سلکت میکنیم و تو نمای ساید یه مقدار خیلی کمی روتیت میکنم برای اینکه اتصالاتم برقرار بشه. اینو یکم میارم پایین تر، یک کوچولو. این پایپرم 25 در میبرم بالاتر که روی کف سطح زمین قرار بگیره. خب اینا هنوز متصل نیستن، بهتره که از لحاظ اتصال خاطرمون جمع بشه. پس یه کوچولو روتیت میکنم به این سمت و یه مقدار خیلی کمی اسکیل 2D میکنم به این سمت برای اینکه هم بزرگتر بشه هم اتصالمون برقرار بشه که در حقیقت بشه نقطه جوش. خب برای اینکه روزه شکدار نگیریم، از یه دونه از این گوارسه ها یه دونه کپی میگیرم که به اینجا جوش بدم. ببینید این کاری که دارم میکنم یه جور پل زدنه.
چون تعداد زیاده نگران جوش نباشید، فقط کافیه که اتصال رو رعایت بکنید. این هم انقدر ریزه که توی کلیت کار خیلی تأثیری نداره. بریم سراغ پل زدن مارکیزا به گوارسه ها. برای این کار بهتره که از یه پایپ دو سرگرد استفاده بکنیم. یه دونه خط با اسنپ سنتر از میدل ایشون به سنتر این کره خط میکشم. این کار رو برای بقیه هم انجام میدم. به هر جا که میخوایم پل بزنیم یه خط میکشیم. توجه به این نکته بکنید که قطعمون انقدر کوچیکه و یه جورایی الان داریم در حقیقت زیر میکروسکوپ میبینیمش دیگه. قطعمون انقدر کوچیکه و ظریفه، من خیلی نگران این پلا ضخامتشون و جوشی که ایجاد میکنن نیستم، به خاطر اینکه جلوتر توی اری خواهید دید که اینا انقدر زیاد میشه تعدادش که نگرانیمون از اون لحاظ رفع میشه. اینو به کجا پل بزنیم؟ میخوام به این وسط پل بزنم، پس میام یه خط از مرکز این به مرکز این میزنم و یه خط از این خط به مرکز اون خطی که اینجا ایجاد کردم. خب اینجا میام به جای اینکه یه خط صاف بزنم از اینترپولیت کرو استفاده میکنم، از اینجا به مرکز این توپ. چرا از اینترپولیت؟ برای اینکه بتونیم کنترل پوینت دو تا داشته باشیم و بتونیم یه همچین خمی هم بهش بدیم. خب اینا رو بهش پایپ میدم، پایپ دو سرگرد با ضخامت مثلا 40-45. خب میبینید یه ذره بیریخته و تو دیده. من نمیخوام اینقدر هیکلی باشه دیگه، مثلا میدیمش 30 در. خوبه، 30 در خوبه، هم ظرافت داره هم کارش رو انجام میده. دقت بکنید ببینید من یه دور تمام اینا رو بازبینی میکنم به خاطر اینکه یه وقت به مشکل بر نخوره. این قضیه رو زیر سیبیلی رد نکنید، نکته خیلی مهمیه، هم توی زیبایی کارتون تاثیر میذاره هم روی استحکام کارتون تاثیر میذاره. پس سعی کنید که با دقت اینو وارسی بکنید و تک تک اگر نیاز به ادیت دارن ادیتشون بکنید. ما الان داریم اینا رو زیر میکروسکوپ میبینیم در حقیقت که انقدر به نظرمون بزرگ میرسن و انقدر نیستن. خب اینم توی نمای روبروی مقدار روتیتش میکنم. اینم خوبه. حالا اگر مثلا یه مقداری این کرو با اکستند کرو بای آرک بیت سنتر ادامه پیدا بکنه تا تو، یه ریبیلد میکنم، یه پایپ بهش میدم که بیاد توتر. اینجا رو ببینید یه مقدار این کلش زده از تو کار بیرون، کنترل پوینتاشو یک کوچولو میارم پایین. متاسفانه ریکورد هیستوریم خاموش بود. روشنش میکنم، دوباره پایپ میدم و کنترل پوینتاشو یه هوا میارم پایین تر که توی کارمون دیده نشه. خیلی خوب، اینم از این. من خطوط اضافه رو پاک کنم که سرگیجه نگیرید.
کلا رو سلکت میکنم، گروپ میکنم و رنگش رو عوض میکنم که برای سلکشن بعدی بتونم راحت تر سلکتشون کنم. اینا رو هم گروپ میکنم و میبرم دوباره توی رنگ دیگه. چون این مرکز قرار گرفته نیازی به میرر نداره دیگه. بریم سراغ گروپ کردن کارامون برای اری کردن. اینا رو گروپ میکنم، سبزا رو با هم گروپ میکنم، این سبز کوچیکا هم که گروپ شدن. خیلی خوب. تمام چیزایی که میخوایم میرر کنیم رو گروپ میکنیم و توی پله اول توی نمای تاپ یه میرر ازش میگیریم، یه همچین چیزی. بد نشد. خوبه. خب حالا بریم سراغ اری کردن. من دوباره خطوط اضافه رو برای شما حذف کنم. یه نکته‌ای به نظرم میرسه که اینجا حالا بذارید اری بکنم، اگر که نیاز بود اونجا هم میتونم یه قطعه اضافه کنم. کل کارمون رو سلکت میکنم و از نمای بالا با یه اری 6 تایی دیزاین رو به اتمام میرسونم. یه کار تراش پرزرق و برق. کروا رو از جلوی چشمتون هاید بکنم که کارو بهتر ببینید. به نظر کار جالبی رسید. خب بیایید یه دونه دایره هم اینجا اضافه بکنیم. یه دونه از همین دایره تراشا اینجا اضافه بکنیم که داشته باشیمش. بد نیست. یه مقدار فضا خالیه. ازش یه کپی میگیرم. میتونیم به روشی که بهتون یاد دادم بسازیم، ولی این راه به نظرم سریع تره. اینو کوچیک میکنم، میارم سر جا، به نقاط جوش دقت میکنیم، میارمش پایین و بهش اینجا شیبشو میدم. یه همچین چیزی میخوام. یکم باید بره بالا و یک کمی بزرگ شه. بد نیست اینم اینجا قرار بگیره. خب چون خیلی با اسکیل کوچیکش کردم یکم نازک شده. ما این دستوری داریم توی ماتریکس به نام موو فیس. میتونم از موو فیس استفاده بکنم، ولی کار دیگه ای هم که میتونیم بکنیم اینه که حالا برای کسایی که ممکنه موو فیس این بالا رو تراش رو خراب بکنه، صفحه زیر رو جدا میکنم و از بین میبرم، صفحه دور تا دور رو هم جدا میکنم. ببینید حالا این دور تا دوریه رنگش رو عوض کنم که خوب ببینید. این دور تا دوریه یه صفحه است، یه سرفیسه. توی منوی سرفیس ها از دستور اکستند سرفیس به این یه چیزی حدود مثلا 30 در اضافه میکنم. حالا سطوح هم رو مجدد با سطحی که اکستند کردم جوین میکنم و کپ میکنم. این از موو فیس کاراتره به خاطر اینکه بالاش رو دفرمه نمیکنه. خب از MSR ماتریکس استفاده میکنم که گامبال عمود یا نورمال تو بهم بده. با گامبال نورمال تو یکم کارو کشیدم بالا. حالا از همین کوچولو یه 6 تایی دیگه اری میکنم به 6 تا نقطه. خب اینجا رو اگه دقت بکنید یه مقدار گوارسه ها زدن بالا. من با اسکیل واندی گامبال اینو یه ذره میکشم. 2 تا دلیل داره. هم ارتفاعمو زیاد کردم، هم این تراشه خیلی بولد شد، یعنی تراش بهتری شد، شارپتر دیده میشه.
لحاظ اتصالات هم که دارید میبینید همه کار درسته، مشکلی نداریم. کار تمومه. خسته نباشید.